سلام به همه کاربرای عزیز وبسایت آیتی پرو. با یک مجموعه آموزشی در خدمتتون هستم. با یک مجموعه آموزشی که خیلی ساده میخوایم مفاهیم اکتیو دایرکتوری رو به شما یاد بدیم و بیایم یه دومین کنترلر راه اندازی بکنیم، یک ادیشنال دومین کنترلر راه اندازی بکنیم، یک چایلد دومین راه اندازی کنیم و یک تراست ایجاد بکنیم. مفاهیمش رو میخوایم امروز در این دوره آموزشی به شما یاد بدیم. خب این ویدیو اولمون هست، به صورت رایگان هم در اختیار دوستان قرار میگیره تا مفاهیم اکتیو دایرکتوری رو خوب یاد بگیرید دوستان. من قبل از اینکه برم سراغ در واقع کارهای عملی که تو ویدیوهای بعدی هستش، میخوام یه سری مفاهیم رو برای شما باز کنم. خیلی هم ساده این کارو میخوام انجام بدم. دوست دارم با شکل و چه میدونم افکت و این چیزا بیشتر کار کنم. ساده میخوام توضیح بدم. دقت کنید دوستان. اول اینکه شما باید تعریف اکتیو دایرکتوری رو بدونید. خب هر جا ما میریم سوال میکنیم که آقا اکتیو دایرکتوری چی هستش، بعضی از دوستان میمونن که حالا اکتیو دایرکتوری چیه، شروع میکنن دومین فلان، یه 4 تا اسم میارن. دقت کنید، اکتیو دایرکتوری یک دایرکتوریه. دایرکتوری یعنی چی؟ حالا دایرکتوری یعنی پوشه. البته دایرکتوری یک مکانیزم ساختارمند است. ما اینجوری تعریف بکنیم، اصلا تعریفم اشتباه شدش خودمم. اکتیو دایرکتوری یک پایگاه داده مرکزیه، یا اصطلاحا میگیم اکتیو دایرکتوری یک سنترال دیتابیس هستش. خب پایگاه داده مرکزیه. پایگاه داده یعنی چه چیزی رو داخل خودش نگه میداره؟ یه سری دیتا رو نگه میداره. خب داخل این پایگاه داده مرکزی تمامی اشیاء که در واقع داخل شبکه وجود دارن قرار میگیرن. تمامی آبجکت های شبکه ما داخلش قرار میگیرن. آبجکت مثل چی هستش دوستان؟ آبجکت مثل یوزر، مثل گروپ، مثل کامپیوتر، خب و خیلی چیزهای دیگه. اینو بهش میگن آبجکت. تمامی آبجکت های شبکه ما داخلش نگهداری میشه. خب و توسط دومین کنترلر که یک سرور هست که این در واقع موارد رو مدیریت میکنه مدیریت میشه. پس هر جا پرسیدن اکتیو دایرکتوری چیه، میگید اکتیو دایرکتوری یک پایگاه داده مرکزی یا سنترال دیتابیس هست که تمامی آبجکت ها در اون نگهداری میشن و توسط دومین کنترلر مدیریت میشه. یا اصطلاحا میگیم اکتیو دایرکتوری یک سنترال دیتابیس هست که توسط دومین کنترلر مدیریت میشه. ADCD DC. خب اوکی، این پس تعریف اکتیو دایرکتوری. اما ما میایم اکتیو دایرکتوری رو به دو قسمت یا دو تا ساختار مختلف طبقه بندی میکنیم. ما یه بحثی داریم به نام فیزیکال اکتیو دایرکتوری، اکتیو دایرکتوری توری استراکچر، اینفرا استراکچر بنویسیم. اینفرا استراکچر یعنی زیر ساختار فیزیکی اکتیو دایرکتوری. یک در واقع مفهوم دیگه ای داریم بهش میگیم لاجیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر. حالا این یعنی چی؟ زیر ساختارهای فیزیکی اکتیو دایرکتوری و زیر ساختارهای منطقی اکتیو دایرکتوری. ببینید وقتی صحبت از زیر ساختارهای فیزیکی میشه یعنی هر چیزی که قابل لمس باشه. خب در ساختار اکتیو دایرکتوری ما سرورها قابل لمس هستن، پس جزء فیزیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر ما میشن. خب لینک های ما قابل لمس هستن، ارتباطات ما قابل لمس هستن، کابل های ما قابل لمس هستن، لینک وایرلس ما قابل لمسه. و از طرفی سایت یک مفهوم فیزیکی از بچه ها دیدید میگن سایت دانشگاه، دقیقا همون مفهوم رو در نظر بگیرید. وقتی صحبت از سایت میشه، تعریف مایکروسافت میگه سایت مجموعی از کامپیوترها یا سرورها هستن که با لینک های پرسرعت به هم متصل شدن، یا اصطلاح فنی ترش میشه well connected links. خب این پس مفهوم سایت دقیقا همون چیزی است که داخل دانشگاهاتون هم معمولا میبینید اگر دانشگاهی هستید. ما که دانشگاهی نیستیم ولی دانشگاهی ها رو دوست داریم. اما لاجیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر که ما امروز داخل این سری آموزشی میخوایم با هم بررسی بکنیم شامل چه مواردی میشه؟ یه چیز داریم به نام دومین، یه چیز داریم به نام تری و یه چیز داریم به نام فارست. اینها رو بهش میگن چی؟ لاجیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر. دقت کنید که شما داخل در واقع لاجیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر میتونید انتا فیزیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر داشته باشید. یعنی این دوتا با هم ارتباط در واقع تناسبی ندارن، ولی در واقع میتونیم بگیم که شما هر تعداد دوست داشته باشید میتونید فیزیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر داخل یک
لاجیکال اکتیو دایرکتوری اینفراستراکچر داشته باشی. حالا تعریفش ممکنه مداد الان سخت به نظر برسه، الان بریم جلوتر مفاهیم رو توضیح بدم براتون جا میفته. خب کاری که قرار هست ما داخل این دوره آموزش بدیم، مفاهیم دومین رو بگیم، تری رو بگیم، فارست رو بگیم و بعد بیایم اینها رو پیاده سازی بکنیم با هم. اوکی. خب این پس تعریف تو ذهنتون باشه تا من میرم سراغ در واقع تعاریف دومین، تری و فارست. خب دومین دامنه، تری مثلا درخت میشه و فارست هم جنگل میشه. من اینا رو توی پینت براتون میکشم تا در واقع متوجه بشید. خب بچه من اینجا قرار هست که مفاهیم رو برای شما توضیح بدم. دقت کنید وقتی اسم دومین میاد، اولا که توجه کنید دومین نمادش مثلث هست. یعنی شما هر جا مثلث دیدید یعنی یک دومین هست. دومین چیه؟ دومین رو دقت کنید با اکتیو دایرکتوری قاطی نکنید. اکتیو دایرکتوری از دومین استفاده میکنه. اوکی؟ اکتیو دایرکتوری از دومین استفاده میکنه. دومین یک مفهومی است که در سرویس DNS وجود داره. در واقع هر جا دیدید که کامپیوترهای شما از یک ساختار نامگذاری سلسله مراتبی استفاده کردن، میگیم دومین داره استفاده میشه. خب یعنی چی سلسله مراتبی؟ یعنی که مثلا اگر من اینجا یه دومین دارم به نام itpro.ir، سلسله مراتب میگه که زیر مجموعه itpro.ir من www.itpro.ir رو دارم، زیر مجموعه itpro.ir من edu.itpro.ir رو دارم، زیر مجموعهش network.itpro.ir رو دارم و اگر بخوام زیر مجموعه نتورک چیز داشته باشم میشه edu.network.itpro.ir. ساختار سلسله مراتبی یا موروثی میگن اصطلاحاً داره. اینو بهش میگن ساختار دومین. ساختاری است که در واقع داخل DNS شما میتونید ببینید. اما پس گفتیم این مفهوم بهش میگن دومین. من اینجا می‌نویسم دومین. خب اینجا می‌نویسم یه دومین اول تعریف کنم به نام itpro.local. چرا من اسمش رو گذاشتم لوکال؟ برای اینکه بخوام تو شبکه داخلیم استفاده بشه. دقت کنید itpro.local رو اون دوستانی که میخوان دومین در شبکه داخلیشون استفاده کنن با پسوند اینترنال و لوکال استفاده بکنن، برای اینکه توی سرویس DNS متوجه میشن که شبکه داخلیتون با شبکه بیرونیتون به مشکل میخوره. در ساده ترین حالت ممکن اگر شما یک دومین داخلی به نام itpro.ir داشته باشید نمیتونید وبسایت itpro.ir رو ببینید. اوکی بچه‌ها، این یک مفهوم رو بهش میگه مفهوم دومین. دومین یک ساختار نامگذاری است، که در واقع کامپیوترها از اون تبعیت میکنن. اگر الان زیر مجموعه داشته باشه در واقع از ساختار itpro.local استفاده میکنه. این دقت کنید این جزء موارد لاجیکال است بچه ها. ما یک مفهومی داشتیم که به شما گفتیم به نام دومین کنترلر. من دومین کنترلر رو با این شکل نشون میدم، مثلا سروره. خب دومین کنترلر هم میتونیم جزء موارد فیزیکی اکتیو دایرکتوری در واقع معرفیش کنیم، جزء موارد فیزیکی معرفی کنیم. شما میتونید داخل یک دومین n تا دومین کنترلر داشته باشید. محدودیتی توی این تعداد وجود نداره، ساختار منطقیتون عوض نمیشه. این دومین کنترلرها وظیفه مدیریت کردن آبجکت ها در محیط دومین یا اکتیو دایرکتوری ما رو دارن. اوکی، پس شما محدودیت تعداد ندارید. اوکی، خب بچه‌ها دقت کنید من میخوام مثالش رو با جنگل و درخت بزنم. شما وقتی از دومین صحبت میکنید فرض کنید که شما یه دونه در واقع برگ دارید یا یه دونه در واقع هسته یا دونه یا بذر درخت مثلا سرو دارید. اوکی، پس این مفهوم دومین شد. حالا میریم مفهوم بعدی. مفهوم چی هستش؟ تری هستش. تری. خب تری هم من بزرگش کنم که اینجا باشه. تری یعنی درخت. شما وقتی که این دومینی که اینجا دارید خب زیر مجموعه براش ایجاد میشه، یعنی اینکه مثلا اگر این itpro.local هست من زیر مجموعه براش درست میکنم اینور و اینور. دقت کنید و حتی اینور. خب اینا به هم قاعدتا متصل شدن به این شکل. این زیر مجموعه این زیر مجموعه این زیر مجموعه این. دقت کنید بچه‌ها این اولین دومین کنترلر و اولین دومینی که ایجاد میکنیم اصطلاحاً میگن بهش
روت دومین. اوکی، این تو ذهنتون باشه. یه دومین کنترلر داشته باشید، یه دومین داشته باشید، به اون اولین دومین کنترلری که ایجاد شده میگن روت دومین. خب ما اینجا یه دومینی داشتیم به نام 10 رو بزنم itpro.local. خب حالا زیر مجموعه این من میام یه دومین را میندازم، مثلا itpro.local یک ارگان خیلی بزرگ کشوری هستش، تو همه شهرهای ایران، مثلا در واقع تو همه استانهای ایران نمایندگی داره. من سرورهام رو میخوام با تابعیت تهران تو اونجا ایجاد بکنم، زیر مجموعه این باشم. مثلا درست میکنم، میگم alborz.itpro.local میشه برای استان البرز مثلا. خب اینور مثلا میشه ایلام.itpro.local مثلا برای استان ایلام هستش. حالا خود استان ایلام هم ممکنه برای شهرستانهای مختلفش در واقع مثلا ساب دومین های بیشتری داشته باشه. مثلا قسمت آموزش ایلام میشه edu.ilam.itpro.local. ببینید ساختار سلسله مراتبی من حفظ شده یا نه. این دومین من بود، زیر مجموعه هاش همش دارن از ساختار نامگذاری مشترکی استفاده میکنن. اوکی، اینها از نظر فیزیکی ممکنه جاهای مختلفی باشن. دقت کنید مفهوم سایت رو یادتونه، میتونه این تو سایت تهران باشه، این تو سایت ایلام باشه، اینم تو سایت استان البرز باشه. اوکی، این سایت پس محیط فیزیکی هست و بینشون لینک ارتباطی هست. دقت کنید بین اینها لینک ارتباطی هست، لینک که اینا جزء فیزیکال هستن. اوکی، این ساختاری که سلسله مراتبی زیر مجموعه اصطلاحاً میگن تری، ساختار درخت. من یه مثال ساده میزنم بچه‌ها برای اینکه درک بهتری داشته باشه. روی درخت سرو فقط برگ سرو قرار هست در واقع باید رشد بکنه، قرار نیست روی درخت سرو برگ درخت چنار داشته باشیم. پس اگر دومین itpro.local دارید، زیر مجموعه هاش هم توابعی از دومین itpro.local خواهند بود. به این ساختار میگن درخت. دقیقاً مفهوم درخت هستش. اوکی، اینم تو ذهنتون باشه. بریم مفهوم بعدی رو بگیم به شما. مفهوم بعدی رو بهش میگن اصطلاحاً فارست یا جنگل. خب دقیقاً میتونید با همین مثال ها یاد بگیرید این مفاهیم رو. فارست یا جنگل چی هستش؟ بچه من یه دومین دارم اینجا به نام itpro.local. خب اینم بکنمش فونتشو 10 که مشخص باشه. یه دومین دیگه دارم اسمش هستش secure.local. خب اینها دو تا دومین کاملا متفاوتن، ساختار سلسله مراتبی، حتی تری های خاص خودشون رو دارن. من تریشون هم میکشم که شما دیگه مفاهیم رو کامل براتون جا بیفته. تریش رو میکشم اینجا. خب این یکی غالبا میشه مثلا طبق روالی که رفتیم alborz.itpro.local و secure.local هم یه همچین ساختاری داره، alborz.secure.local. خب الان دقت کنید اینها دو تا دومین متفاوت و دو تا تری متفاوت هستند. بچه داخل یک درخت ما نمیتونیم بگیم درخت سرو برگ در واقع چنار بده، درسته؟ اما داخل یک جنگل من میتونم درخت چنار رو کنار درخت سرو داشته باشم یا نه؟ اصلا مشکل ایجاد نمیکنه. من میام بین اینها ارتباط برقرار میکنم، یا اصطلاح منطقیش میگن بین دو تا دومین مختلف اعتماد برقرار میکنید یا تراست برقرار میکنید. این تراست باعث میشه که کاربرایی که آبجکت هایی که داخل دومین itpro.local هستن بتونن از منابع secure.local استفاده کنن و برعکس. بر اساس اعتمادی که در واقع بالا پایین وجود داره، بین پرنت و چایلد وجود داره، کاربرای alborz.secure.local هم میتوانند در alborz.itpro.local لاگین کنن. این ساختار رو بهش میگن فارست یا جنگل. پس دقت کنید در یک درخت نمیتونیم بگیم درخت چنار برگ سرو بده، درخت چنار برگ کاج بده، اما ما میتونیم دو تا درخت متفاوت رو در یک جنگل کنار هم داشته باشیم. یه مفهوم دیگه هم بگم، اینجا گفتیم روت لول دومینه دیگه، درسته؟
روت دومین. یه لایه پایین ترش رو اصطلاحاً میگن، دقت کنید، این لایه رو بهش میگن چایلد دومین. چایلد دومین یعنی چی؟ یعنی دومین فرزند. دومین فرزند. البته دقت کنید این چایلد دومینی که الان هستش خودش پرنت یکی دیگه است. چون پرنت یکی دیگه هستش به این یکی چی میگن؟ به این پرنت دومین هم میتونیم بگیم پرنت دومین. واسط دیگه اگه دو لایه بودش ما میتونیم این رو بگیم هم پرنت خودش هم چایلد. الان elam.itpro.local چایلد یا فرزند itpro.local هست، از طرفی پرنت edu.elam.itpro.local هم هست. اصلا ما برای چی چنین مفاهیمی رو ایجاد میکنیم بچه‌ها؟ برای این چی این طبقه بندی رو ایجاد میکنیم؟ برای اینکه من میخوام تفکیک وظایف بکنم. من قرار نیست یه نفر ادمین باشم بیام کل کشور رو مدیریت بکنم. مدیریت شبکه دومین یا اکتیو دایرکتوری البرز رو میسپارم به مدیریت البرز. یه نفر اونجا کار خودش انجام میده، هرچند دسترسی به بالاسری نداره، من بهش دسترسی دارم، اون دسترسی به من نداره. این ساختار رو پس تو ذهنتون باشه، پرنت، چایلد و پرنت. البته اسم دیگه ای هم بهش میگن. اینو اگر بهش بگیم دومین، به این میگن ساب دومین. جایی شنیدید ساب دومین؟ ساب دومین باز هم همین مفهوم هست. اوکی، یه نکته دیگه رو بگم. این سایت ها رو هم که مشخص کردیم اینجا، سایت ها اینم که تراست لینکش هستش. یه نکته ای هست دوستان، ما الان اومدیم بین itpro.local و secure.local به صورت دستی اعتماد ایجاد کردیم که این منابع رو بتونن در اختیار هم قرار بدن. خب اما شاید جای سوال بشه خب اینها یوزراشون میتونن از هم دیگه استفاده کنن به صورت پیش‌فرض در محیط تری. در محیط تری کاربرهای همه دومین ها میتونن داخل اون یکی دومین ها لاگین بکنن و از منابع هم استفاده کنن. چرا؟ ببینید من به عنوان پسر به پدرم اعتماد دارم و پدرم به عنوان پدر من به پسرش اعتماد داره. به صورت پیشفرض در ساختار تری چایلد و پرنت به همدیگه اعتماد دارن، یعنی نیاز نیست شما بیاید دستی اعتماد ایجاد کنید مثل ساختار فارس، اینا خودکار ایجاد میشن. به خاطر همینه که منابع رو میتونن استفاده کنن. اما یه چیز دیگه رو بگم به شما که دیگه با خیال راحت برید جلو. فرض کنید که ما یه جنگلی داریم مثل جنگل پارک چیتگر. پارک چیتگر تهران همش کاجه، میتونم بگم 90% کاجه. خب آیا من میتونم یک فارست داشته باشم که فقط جنگل کاج باشه؟ یک جنگل کاج داشته باشم؟ چرا نمیتونم؟ میتونم داشته باشم. خب اگر فرض رو برای این بگیریم که اینجا مفهوم itpro.local یا این دومینمون یه دونه بذر یا بذر درخت در نظر بگیریم، بذر درخت کاج در نظر بگیریم، این بذر درخت کاج استعداد این رو داره که بتونه تبدیل به یک جنگل کاج بشه. غیر از این هست؟ میتونه تبدیل به یک جنگل کاج بشه. پس من یک تعریفی با این در واقع شرایط ایجاد میکنم که فردا نگید چرا شما دومین کنترلر راه انداختید هم تریمون ایجاد شد هم فارستمون ایجاد شد. دقیقاً جریان این بذر و نهاله تو ذهنتون باشه. یه دونه بذر درخت کاج میتونه یک جنگل کاج رو ایجاد کنه. پس همیشه یک تعریف داشته باشیم، میگیم با ایجاد اولین دومین کنترلر، یعنی اولین دومین کنترلر رو من ایجاد کردم، اولین دومین من، اولین تری من و اولین فارست من پیشفرض ایجاد میشه. یعنی شما حتی اگر هیچ کدوم از این ساختارا رو نداشته باشید، در ساختار دومینی که یه دونه دومین کنترلر داره، یه دونه دومین داره، نمیگم یه دونه دومین کنترلر، هم شما ساختار دومین تری و فارست رو دارید. حالا تعداد دومین کنترلر مهم اینجا بچه ها گفتم مهم نیست. در هر کدوم از اینا شما میتونید n تا دومین کنترلر داشته باشید، n تا دومین کنترلر داشته باشید. اینا مفاهیم فیزیکی هستن، ربطی به مفهوم لاجیکال نداره. شما 100 تا هم اینجا سرور دومین کنترلر بذارید، در نهایت alborz.itpro.local هیچ تغییری اسمش نمیکنه، چون ساختار لاجیکال با ساختار فیزیکی کاملا متفاوت هستش. اوکی، تو ذهنتون باشه دوستان، کاری که ما قرار هست داخل این دوره انجام بدیم این هستش که ما میایم یک دومین کنترلر را میندازیم، اولین دومینمون، اولین تریمون و اولین فارستمون ایجاد میشه. در مرحله دوم من میام یک ادیشنال دومین کنترلر درست میکنم برای این مجموعه، یعنی در ویدیو فکر میکنم سوم بشیم من یه ادیشنال درست میکنم. در مرحله بعدی من یک چایلد دومین درست میکنم
میام در واقع چایلد دومینم رو ایجاد میکنم به نام edu.itpro.local اگر اشتباه نکنم، این رو ایجاد میکنم و در مرحله آخر من میخوام تراستم رو ایجاد کنم. 2 تا دومین به اسمهای مختلف داریم. من میام این اسامی رو در واقع چیز میکنم، این اسامی رو به هم تراست میکنم. انواع تراست رو به شما میگم چه نوعی هست و از نوع این تراستی که نوع که مجموعه به هم وصل میشن بهش میگم فارست روت تراست، یعنی ریشه 2 تا دومین با هم اعتماد برقرار شده، تراست برقرار شده. این در واقع 4 مورد رو داریم. پس ما یه دونه دومین کنترلر را میندازیم داخل این داخل این دوره یه دونه ادیشنال باید درست بکنیم، چایلد دومینمون درست میکنیم و در نهایت آخرین ویدیوی ما بحث تراست هستش که چجوری تراست ایجاد کنیم. امیدوارم این مفاهیم براتون جا افتاده باشه تا انشاءالله تو ویدیوهای بعدی کامل نحوه راه اندازی و پیاده سازی اینها رو یاد میگیرید. البته میگم اینا مفاهیم مقدماتی هستن. شما برای اینکه بخواید طراحی و دیزاین بکنید خیلی پارامترها رو باید در نظر بگیرید و ما یه دوره کامل تو حوزه طراحی دومین داریم. فقط این مفاهیم رو خواستیم به صورت خلاصه برای شما عنوان کنیم. امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. آیتی پرو باشید و به دوستانتون هم توصیه کنید که آیتی پرو باشن.